صبح پنجم آگست 2009 دالیای 26 ساله یکی از اهالی بوینتون بیچ طبق روال هر روز از خونه میاد بیرون و میره باشگاه. وسطای تمرین اتفاقی گوشیشو چک میکنه و میبینه یه میسکال از یه شماره ناشناس داره. زنگ میزنه میبینه پلیس اونور خطه. جلوی خونهش پر شده بود از ماشینای پلیس و دوربین شبکه‌های خبری مختلف. پاسپورت پزشکی قانونی و دو تا افسر پلیس هم تو محوطه منتظرش بودن. I'm Sergeant Ramsey. I'm the one that called you. Thank you for coming. I'm sorry to call you. Listen, we had a report of a disturbance at your house and there were shots fired. Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am. He's been killed. He's been killed, ma'am. I'm sorry. No, for... Listen. No. Try to calm down. No. Listen. Right now what no. we need to get you to the station. No. We need to get you to our police station. I can't let you in, ma'am. We have to do our job. I need you to take her to the station. I can't, ma'am. Go with these detectives. مایکل دیپولیتو تو فیلادلفیا به دنیا آمد و بزرگ شد. بیشتر سالهای نوجوانیشو درگیر اعتیاد بود. 20 سالش که شد تصمیم گرفت یه فکری به حال زندگیش بکنه. بنابراین رفت کمپ ترک اعتیاد و خودشو بستری کرد. از کمپ که اومد بیرون یه مدت بیکار بود و بعدش هم دوباره برگشت سراغ فروش مواد تا اینکه یه شب همه چی رو ول کرد و بدون اینکه به کسی چیزی بگه رفت فلوریدا. رفت اونجا توی شرکتی به عنوان بازاریاب تلفنی شروع به کار کرد. چند وقت بعد شرکت به خاطر کلاهبرداری تعطیل شد و مایکل دوباره بیکار شد. اما تو مدتی که تو این شرکت بازاریابی کرد فهمید که استعدادش تو فروشندگیه. این شد که یک کسب و کار آنلاین کوچیک برای خودش راه انداخت. همون سال یعنی سال 2007 با دوست دختر چندین و چند سالش ماری هم ازدواج کرد و بالاخره زندگیش سر و سامون گرفت. دو سال بعد تو یکی از روزایی که ماری خارج از شهر بود، مایکل تصمیم گرفت با یکی از آژانس‌های اسکورت، در واقع شرکت‌هایی که خدمات جنسی ارائه می‌دن، تماس بگیره و یه نفر رو برای شب استخدام کنه. نیم ساعت بعد زنگ در خونش به صدا در اومد. پشت در دالیا بود. دالیا محمد تو نیویورک متولد شد، اما تو بوینتون بیچ بزرگ شد و برعکس مایکل دوران کودکی معمولی و باثباتی داشت. 19 سالش که شد تو اسکورت سرویس فلوریدا شروع به کار کرد. زندگیش طبق روال عادی داشت پیش می‌رفت تا اینکه یه روز معمولی اوایل اکتبر زنگ خونه یکی از مشتریاش یعنی مایکل دیپولیتو رو زد. مایک درو باز کرد و عشق در نگاه اول و فرداش هم دوباره قرار ملاقات و خلاصه کمتر از 2 ماه طول کشید که از همسرش ماری جدا شد و با یه حلقه نامزدی 20000 دلاری از دالیا خواستگاری کرد. همون روز هم یه خونه بزرگ توی محله مرفه خرید و با همسر جدیدش زندگی تازه‌شو شروع کرد. چند ماه همه چیز عادی بود تا اینکه یه روز صبح پلیس با دالیا تماس میگیره و بهش اطلاع میده که مایکل تو خونه به قتل رسیده. بعد ازش میخواد بره ایستگاه پلیس و به چند تا سوال در مورد همسرش جواب بده تا شاید بتونن قاتل رو پیدا کنن. Listen, is there anybody that you know that you think would want to kill your husband? This is not probation. For what? سال 2001 مایکل به جرم کلاهبرداری 28 سال حبس محکوم شد. البته فقط 7 ماه افتاد زندان و بعد با حکم آزادی مشروط اومد بیرون. سالها هیچ خبری از پلیس تو زندگیش نبود تا اینکه 3 ماه بعد از ازدواج دومش چند نفر ناشناس با پلیس تماس گرفتن و اطلاع دادن که مایک برگشته به دوران فروش مواد. پلیس هم اومد خونه‌شو گشت اما چیزی پیدا نکرد. این اتفاق دوباره دیگه هم تکرار شد. چند نفر راجع به فعالیت‌های غیرقانونی مایک به پلیس اطلاع دادن. پلیس با حکم تفتیش خونه رو زیر و رو کرد ولی هیچی پیدا نکرد. تا اینکه یه شب بعد از شام تو پارکینگ رستوران پلیس دوباره جلوشون ظاهر شد. این دفعه یکم کوکائین زیر لاستیک زاپاس پیدا کردن. مایکل که خودشو توی قدمی زندان میدید شروع کرد به گریه کردن. اون میگفت تا حالا کفپوشی که روی لاستیک زاپاس بوده رو حتی یه بارم باز نکرده. تازه میگفت 6 ساله که پاکه و سمت مواد نرفته. به همسر سابقش مشکوک بود که برای گرفتن انتقام بسته کوکائین تو ماشینش جاساز کرده. به طرز باور نکردنی پلیس حرفای مایکو باور کرد و اون شب دستگیرش نکرد. مایکل که از این اتفاق شوکه شده بود و حال و اوضاع خوبی نداشت از دالیا خواست بشینه پشت فرمون. تو راه همه سناریوهای ممکن در مورد اینکه چجوری مواد تو ماشینش پیدا شده رو با خودش مرور کرد. تنها کسی که به ماشین دسترسی داشت و میدونست اونا اون شب برای شام کجا میرن دالیا بود. بنابراین مستقیم ازش پرسید تو مواد تو ماشینم جاساز کردی؟
دالیا از اینکه همسرش بهش شک کرده عصبانی شد و به طرز عجیب و دیوونه‌واری پاشو گذاشت رو گاز و سرعت ماشین رو تا 180 و 200 برد بالا، تا جایی که مایکل از ترس جونش التماس میکرد که ماشین رو نگه داره و آخرش هم مجبور شد به خاطر سوال اشتباهی که پرسیده بود عذرخواهی کنه. دالیا تو این لحظات فریاد میزد و فقط این یه جمله رو تکرار میکرد. واقعیت اینه که نه تنها جاساز کردن مواد، بلکه اون تماس‌های ناشناس به پلیس هم کار دالیا بود. اون برنامه‌ریزی کرده بود که با لو دادن شوهرش باعث شه حق آزادی مشروط رو ازش بگیرن و برش گردونن زندان. اینجوری میتونست هر کاری که دلش میخواد با ثروتش بکنه. بعد از اتفاق اون شب تو پارکینگ رستوران، دالیا فهمید مایک بهش شک کرده. این شد که تصمیم گرفت با یه خبر ساختگی حواسش رو پرت کنه. صبح روز بعد یه صبحونه مفصل درست کرد و با هیجان به همسرش خبر داد که حامل است. مایکل از خوشحالی تو پوست خودش نمی گنجید. به نظر می اومد که کل اتفاق مشکوک شب قبل رو فراموش کرده. دقیقاً همون روز دالیا با معشوق سابقش استنلی هم تماس گرفت و نقشه جدیدی که تو سرش بود و باهاش در میون گذاشت. اون در واقع از استنلی خواست تا به عنوان یه وکیل با مایکل تماس بگیره و بهش مشاوره اشتباه بده. اون هم زنگ زد و خودشو وکیل یکی از مؤسسه‌های حقوقی معرفی کرد و بهش گفت با توجه به قوانین آزادی مشروط بهتره که خونه‌شو به اسم همسرش کنه. مایک به طرز شگفت‌آوری بدون اینکه خودش تحقیق کنه تصمیم گرفت به این مشاور تلفنی ناشناس اعتماد کنه و خونه رو به اسم همسر ظاهراً باردارش بزنه. استنلی بعد از اون تماس بدون هیچ توضیح یا خدافظی ناپدید شد، اما در هر صورت خونه به دالیا رسید. برگردیم به اتاق بازجویی. تو لحظه‌ای که پلیس یه مهمون ویژه رو دعوت می‌کنه، قاتل مایک. Get over here. Get over here. You know who this guy is? No. You've never seen him before? I've never seen him before. Ever. Do you know her? Put your head up and look at her. Put your head up. I've never seen him. What were you doing coming out of her house? Get him out of here. چند روز بعد از ماجرای استنلی، دالیا با یکی دیگه از دوست پسرای قدیمیش محمد چیهاده تماس میگیره. اون از محمد میخواد تا یه قاتل برای کشتن شوهرش استخدام کنه. محمد بعد از گفتگو با دالیا به جای اینکه برگرده سر کارش یا بره دنبال یه قاتل خوب بگرده، کار درست رو انجام میده. اون مستقیم میره اداره پلیس و همه چی رو لو میده. پلیس یه دوربین مخفی گوشه صندلی عقب ماشین محمد کار میذاره و ازش میخواد یه قرار دیگه با دالیا بذاره و تو این قرار یکی از افسرای پلیس رو به عنوان یه قاتل حرفه‌ای بهش معرفی کنه. For solicitation of murder, you're under arrest. We filmed everything that you did, recorded everything that you did. You're going to jail for solicitation of first degree murder of your husband. I didn't do anything. Did you hear what I just told you? I heard what you said, but I didn't. Everything, listen to me. Everything has been recorded. You were photographed. What do you want to do? Oh my God. What do you want to do here? I didn't do anything. Listen to me. I didn't do anything. You're going to I jail. I didn't do anything. Please, I didn't do anything. Don't tell me you didn't do anything. I didn't do anything. They're going to come in here and handcuff you and take you to the Palm Beach County Jail. شواهد علیهش انقدر زیاده که بازجویی بدون هیچ تکنیک خاصی ادامه پیدا میکنه. نیازی هم نیست. یه ویدئویی تو ماشین ازش رکورد شده که همون یه دونه برای محکوم کردنش کافیه. تو این ویدئو دالیا عکس همسرش به علاوه $3,000 پیش پرداخت برای ترور رو تحویل مردی میده که فکر میکنه محمد پیداش کرده، در حالی که با وودی مأمور مخفی پلیس طرفه. برای بازپرسا این پرونده در واقع بسته شده. مظنون اعتراف نکنم اونقدر رو نتیجه کار تأثیر نمیذاره. به این ترتیب به این نتیجه میرسن که برگ آخر رو کنن. Okay. The game's over with. Okay? There's no more games with you and I. Your husband is well and alive. Thank God. Oh yeah, thank God. Can I see him? No, he doesn't want to see you. I'm so
don't want to see him. He doesn't want to see you. Please. You better quit your playing. Listen to me. Oh, my God. I want you to quit your acting. You know what? You need a real good attorney. You need a real good attorney because we're going to show him the film where you say you're 5,000% sure you want him dead. You think I made that up? You think I made that up? It's exactly what's going to happen. Can I have an officer come in here and cuff this? The person? I don't know what's going on, please. We'll go ahead and arrest her for solicitation first degree murder. No, let's get what's happening, please. Please come stand up. Stand up, please. Oh, my God. Oh my God. She's alive. Come here, please. Come here. Mike, come here. Come here, please. Come here. I can't fix it. Why not? I didn't do anything to you. I heard you. Mike, come here, please. Come here. Okay. Mike, we'll take her back to booking, please. دالیا از اینجا به بازداشتگاه پالم بیچ منتقل میشه در حالی که تو کل مسیر اصرار میکنه که بیگناه و هیچ کاری نکرده. وسایلشو که گشتن دیدن همه طلاهاشو با خودش برده بوده باشگاه، چون به کسی که برای کشتن مایک استخدام کرده بود اطمینان نداشت و احتمال میداد طلاهاشو بدزده. اما در نهایت وقتی میرسه زندان مجبور میشه همش رو تحویل پلیس بده. اینجا تو بازداشتگاه این فرصت رو پیدا میکنه که به یه نفر زنگ بزنه. حالا سعی کن خودتو تو این موقعیت تصور کنی. آخرین کسی که تو کل دنیا ممکنه تو این لحظه باش تماس بگیری کیه؟ Don't you understand what just happened? What they're saying is not true. Like, I didn't do anything. Please. I don't know what to say to you. I can't help you. Know what I'll do? You know what I'll do for you? Seriously? What? You sign my house back over to me. I'll help your mom immensely. Give me my house back. That's it. That's it what? I'll have the papers sent over to you somehow. You'll sign them over to me, and then I will help your mother. Okay? I'm not signing anything. I know you wouldn't sign anything. I knew that wasn't going to happen. So I can't help you. بعد زنگ میزنه به مادرش، اما دوباره فقط سعی میکنه مسئولیت کاری که کرده رو گردن نگیره. Hello? Mom, I'm in jail. I know, Dalia. Okay, Dalia. I didn't do anything. You did. I know you didn't. Where are you? You in Gun Club? Yes, I'm here in Gun Club, and I heard Mike is at the house. I want him out of my house. Okay, well, right now we're going to need to have a lawyer first, okay? That's my house. The title's in my name. All right, okay. Don't worry about that right now. 25 آوریل 2011 محاکمه دالیا شروع شد. وکیلش گفت که مایکل وسواس شو تلویزیونی داشت و در واقع مغز متفکر کل این ماجرا بود تا به شهرت برسه و برنامه تلویزیونی خودشو بسازه. دالیا هم گفت با کمک دوستاش و حتی خود مایکل در حال رکورد یه شو تلویزیونی بود، یه چیزی مثل دوربین مخفی. از پلیسان برای اینکه فیلم واقعی‌تر به نظر بیاد استفاده کردن. البته که اینا همش محصول تخیل خودش بود و هیئت منصفه این ایده رو کاملا رد کرد و اونو به خاطر قتل درجه اول مجرم تشخیص داد. دالیا به 16 سال حبس بدون آزادی مشروط محکوم شد. اون الان تو یکی از زندانهای فلوریدا در حال گذروندن دوران محکومیتشه. مایکل هم تو این سالها ضمن اینکه دوباره ازدواج کرده درگیر مصاحبه‌های تلویزیونی در مورد پرونده دالیا و مدیریت آژانس املاک خودشه. دادگاه ضمناً خونه‌ای که با کلاهبرداری ازش گرفته بودن و بهش برگردوند. دالیا دیپولیتو سال 2032 یعنی تو 50 سالگی از زندان آزاد میشه.